سلام، چطوری بچه ها؟ محمد شالی هستم. خیلی خوش اومدیم به جلسه هشتم از پکیج آنریل انجین 5. بریم سراغ آموزش. قبلش حتما لایک بکنید، سابسکرایب بکنید و کامنت بذارید. برو بریم. خب بچه ها، این جلسه قراره در مورد انتقال پروژه هامون از نرم افزار رویت به آنریل انجین صحبت بکنه و یه سری نکات رو بهتون بگم. جلسه پیش خب در مورد تیردی مکس صحبت کردیم. البته خب اگر جلسه پیش رو دیده باشید یه سری نکات در مورد کلن این پلاگینی که در واقع قرار استفاده بکنیم توی همه نرم افزارها واسه انتقال به آنریل انجین یه سری نکات رو گفتم و نکات ما این بود که در واقع دیتا اسمیت رو وقتی که نصب میکنیم یه پلاگینی که نصب میکنیم روی نرم افزارها که اگر شما داخل اینترنت همین دیتا اسمیت سرچ بکنید براتون اینجا میاره. این گزینه دوم بزنید اینجا براتون پلاگین میاره که برای انتقال پروژه ها از نرم افزارهای مختلف مثل رویت و اسکچاپ و راینو و تیردی مکس و آرشیکاد و نرم افزارهای دیگه هستش به آنریل انجین. اما جلسه پیش من در مورد تیردی مکس گفتم. این جلسه میخوایم بریم سراغ رویت، یعنی اینجا. جلسه پیش بچه ها من گفتم که اینجا ورژن قبلی رو دانلود بکنید برای تیردی مکس، ولی خب یه سری راهکار پیدا کردم. یعنی من گفتم که این ورژن رو نصب بکنید، ورژن 5، ولی خب شما این 5 که هم دانلود کردید اوکیه واسه تیردی مکس. من یه جلسه دیگه ضبط میکنم واسه مکس که اونجا کامل میگم که چجوری میتونیم اینو فعالش بکنیم داخل تیردی مکس، چون من یه بار چند بار نصب کردم مثلا فعال نمیشد و با یه روش دیگه در واقع اوکیش کردم شدش و راحت نصب شد. چون خب این ورژن دیتا اسمیت 51 خیلی چیزای خفن بهش اضافه شده و شما میتونید لایو همه چی داخل آنریل داشته باشید. یعنی هر تغییری میدید همونجا توی آنریل انجین در واقع براتون اعمال میشه. که حالا این جلسه من روی رویت اینو میگم. پس پلاگین رو دانلود کردید همه رو 51 دانلود بکنید دیگه، سراغ ورژن قبل نرید. اینجا هم همینطور اینا رو پس کلا اصلا دانلود نمی کنیم. اگر البته آنریل انجین تو 51 ها، خب 100% همتون 51 دارید دیگه، چون جلسه اول من کامل گفتم که چجوری نصبش کنید. پس اینو دانلود رو میذارید و نصب میکنید. حالا من نصبش کردم قبلا و در واقع فایلش هم اینه. ببین راحت نصب میکنید میره جلو و هیچ چیز خاصی نداره. و بعد از اینکه نصبش کردید داخل رویت براتون این بالا یه تبی براتون باز میشه به نام دیتا اسمیت که به این صورته. و البته اگر دیتا اسمیتتون دیتا اسمیت 51 باشه، دیتا اسمیت 5 باشه این شکلی نیستش. حتما پس سعی کنید 51 نصب بکنید که فوق العاده مهمه. بچه‌ها توی رویت نرم افزار مختلف یکم در واقع واسه انجام دادن این که حالا انتقال بدیم حجم رو با آنریل انجین نرم افزار با هم دیگه فرق میکنن. حالا اگه جلسه پیش دیده باشید من یه سری نکاتو گفتم که حتما دوباره قراره اون جلسه رو دوباره در واقع ضبط بکنم و با پلاگین جدید بگم چجوری وارد بکنید. دوباره اونجا هم تکرار میکنم اون چیزایی که برای تیردی مکس لازمه. اما توی رویت نکته‌ای که هستش اینه که خب من اینجا یه حجم خیلی ساده کشیدم بچه‌ها، خیلی ساده و چیز خیلی خاصی نداره. فقط میخوام حجم سبک باشه و راحت بتونیم اینو در واقع واردش بکنیم و حالا اون توضیحات رو بهش بدیم. نکته اول اینه که بچه‌ها سعی کنید اصلا تو کل نرم افزارا شما بیاید متریال ها رو جدا بکنید. یعنی متریال کف جدا باشه، متریال این دیوارها و سقف و حتی این قاب پنجره ها و شیشه جدا بکنید. البته آنریل انجین اینا رو میشناسه، یعنی میدونه این هست جدا از اونا، ولی خب شما جدا بکنید که موقع به مشکل نخورید. و نکته این که سعی کنید که لایه بندی بکنید کارتون رو، لایه بندی داشته باشه. مثلا اینا دیوارا هم تو لایه دیوار باشه، سقف مثلا توی سقف باشه. حالا تو نرم افزار مختلف بازم این لایه بندی ها فرق میکنه. حالا هر نرم افزاری که کار میکنی دیگه لایه بندیشو میدونی چجوریه و من بعضی لایه بندی میکنم بعضی نمیکنم. معمولا برای این کار انجام میدن که یکم کار تمیز باشه و
راحت مدیریت داشته باشن. و سعی کنید که بچه‌ها حتما کارتون ضخامت داشته باشه. مثلا شما توی تیردی مکس یه پلین میکشید، یه مثل ضخامت، حتی اصلا ضخامت نداره، فقط یه پلینه، مثل کاغذه. خب البته کاغذ هم باز یه ضخامتی داره. سعی کنید که یه ضخامت داشته باشه. خوبی رویت اینه که همه چیز ضخامت داره و لازم نیست مثلا بیای یه مودیفایر شل بدی، مگر اینکه مثلا حجمتون رو با محیط مس کشیده باشید که بازم اونجا قابل حل و در واقع ضخامت میگیره دیگه و راحت میتونید ضخامت بدید. اینجا بچه‌ها بریم سراغ این که اصلا چجوری میتونیم اینو انتقال بدیم به آنریل انجین و خیلی راحت اینو داشته باشیم. من آنریل اینجا باز کردم، یه صفحه خیلی ساده معماری باز کردم که اینجا ما بتونیم اینو انتقال بدیم. گزینه دیتا اسمیت رو وقتی که روش کلیک میکنیم، خب یه سری برای ما اینجا گزینه میاره. با اینا هیچ کاری نداریم، فقط با این چند تایی که این بالا هست کار داریم. گزینه اول برای ما چیکار میکنه بچه‌ها؟ ببینید موقعی که ما این گزینه رو بزنیم، همزمان باید بچه‌ها نکته رو این داشته باشید، همزمان باید رویت و آنریلتون باز باشه، یعنی کنار هم دیگه باشه که از این دوتا گزینه بتونید استفاده بکنید. نکته این که بچه‌ها پلاگین رو وقتی که دارید نصب می‌کنید سعی کنید که نه، یعنی باید رویتون بسته باشه موقعی که پلاگین دیتا اسمی رو دارید نصب می‌کنید و بعدش میتونید حالا اون رو باز کنید که این بالا این قسمت میاد براتون. موقعی که روی این کلیک می‌کنیم نکنید اتفاق خاصی نمیفته. البته فکر می‌کنم من اینو دوباره باید بازش کنم. من رویت رو دوباره باز کردم، میان دوباره اینجا این تبع این بالا. من موقعی که روی این کلیک بکنم یه میچرخه، بعضی موقع ارور میاد، بعضی موقع حالا ارور که نه، یعنی داره اون پروسه رو انجام میده. اینجا برای ما این همینجوری اصلا هیچ چیز خاصی نمیاره. خب موقعی که پروسش تموم شد میایید داخل آنریل انجین و این قسمت اینجا دیتا اسمیت، این قسمت دایرکت لینک رو میزنید. اگر دیتا اسمیتتون نبود، اینا من جلسه پیشم گفتم، تو این پلاگین میایید مثلا اینجا میزنید دیتا اسمیت، اینجا براتون میاره. این همه هر چی مربوط به دیتا اسمیت رو اینجا تیک بزنید و بعد یه گزینه ریستارت میاره که اونجا ریستارت میکنه. مثلا این گزینه که دیتا اسمیت ایمپورتر هستش که میتونید تیکشو بزنید. حالا اینجا موقعی که من اومدم اینجا اینو زدم توی این قسمت دیتا اسمیت، توی این لینک اینجا برای من میزنید محمد، مثلا اسم حالا اون فایل حالا هر چی که هستش، اینجا اسم فایل اینجا میاره، اسم مثلا کامپیوترتون اینجا میاره. اینو موقعی که روش کلیک بکنید و سلکتش بکنید نکنید، حالا یه جا هم براش انتخاب میکنیم، مثلا نیو فولدر میزنیم تی وی دی. خب اوکی، میگیم آقا جیومتری و متریال هم وارد بشه، میخوام متریالش هم داشته باشم، نکنید این دقیقاً برای ما وارد شد. حالا چرا اینجا وارد شد نکنید، چرا مثلا این وسط برای ما نیومد؟ به خاطر اینکه توی رویت نکنید 0 ما تقریبا اینجا میشه 0 ما، این یه ذره دورتره. اگه شما حجمتون اینجا بکشید این میاد اینجا و اونجا میتونید حالا داشته باشید. حالا من اگرم اینو من انتقال بدم اینور و نگاه کنید اینجا رو، بذارید من اینو براتون ببرم این گوشه، واریلم اینجا باز کنم، نگاه کنید اینجا رو. الان حجم من این وسط دیگه، این الان این وره. خب الان میخوایم این بیاد این ور، الان ما اینو کشیدیم این ور، این الان میخوایم توی آنریل هم تغییر بکنیم. بعد چیکار بکنیم؟ بیایم اینجا توی همین دیتا اسمیت، اینجا دیتا اسمیت رو باز کنیم، دوباره اینو میزنیم، نکنید اومد اینجا. حالا این سقفش باش نیومد، چرا؟ حالا من تو پلان اینو تغییرش دادم. دوباره اینو برمیگردم سر جاش، دوباره اینجا دوباره اینو میزنم، نکنید دوباره برگرد سر جاش. من کم اینو بزرگتر کنم که بهتر معلوم بشه. حالا اینم میتونم ببندم اینا رو که اصلا اینم نداشته باشیم، تو اینم میتونم ببندم که یکم صفحه یکم بزرگتر داشته باشیم. ببینید به همین راحتی اومد. حالا مثلا میخوام اینجا یه مبلمان بذارم، مثلا یه سری اینجا من مبلمان رویت دارم، به عنوان مثال یه چیز ساده من میخوام استفاده بکنم. البته مبلمان رویت خیلی در واقع مثل مکس خیلی قوی نیستن ها، ولی خب اون قدم بعد هم نیست. حالا این میارم، یالا زیادم چیز نیستش. اوکی دارم مبلمان برای من اومد. خب اسپیس اینجوری میزنم، مثلا یه مبلمان میذارم اینجا. اوکی یعنی حل شد.
اینو من میبندم. نکنید الان داخل این من برم مبلمان نیست، میبینید مبلمان نیستش. میام اینجا اینو میزنم، نکنید مبلمان چرا رفت این و میگم برعکس شد. بعضی موقع هم یه باگ میخوره دیگه. البته اینجا درسته ها، میبینید دوباره من دیتا اسمیتو میزنم، میبینید اصلا مبلمان نمیدونم اینجا چرا اینجوری شد. مبلمان رو من اینجا حذفش میکنم. حالا یه دونه دیگه ببینم اینجا من چیزی پیدا میکنم، مثلا این میذارم اینجا. دوباره رفرشش میکنم، نکنید این درست اومد. فکر کنم مشکل از آبجکت بود. نکنید این خیلی راحت برای ما اینجا اومد و حالا میتونیم بیایم حالا متریال هم حتی بهش بدیم. مثلا اینجا متریال داره، مثلا اینجوری متریال رو به اینا میتونیم بدیم. نکنید میتونیم داشته باشیم. پس توی این روشی که اینجا داریم، من این روشی که اینجا داریم هر تغییری که دادیم، مثلا اینجا 10 تا مبلمان گذاشتیم، خب مثلا یه چند تا به عنوان مثال از این، مثلا اینجا مثلا همینجوری میخوام بذارم داشته باشیم. خب اگر مثلا تغییراتمون رو انجام دادیم و اوکی شدش، یک بار نکنه اینجا هیچی اعمال نشده، میبینید فقط کافی بیام اینو بزنیم، نکنه اینا همه اینجا برای ما اعمال میشه. توی در واقع اینجا هم همینطور. نکنید پنجره ها رو، من اینجا پنجره ها رو برمیدارم، اینجا پنجره ها رو نگاه کنید، الان اینجا پنجره دقیقا همینه دیگه. خب من میام داخل ادیتش مثلا عرض پنجره رو مثلا 2 متره میذارم، مثلا نیم متر مثلا. خب نکنید اینجا کم شد ولی اینجا کم نشد. بعد چی کار بکنیم؟ بیایم اینجا اینو بزنیم، نکنید در پنجره ها رو کوچیک شدن. پس این یه حالت در واقع دستیه، تقریبا نیمه اتوماتیکه، اینجوری میشه گفت. چون توی اکسپورت ها ما یه دونه اتوماتیک داریم، یه نیمه اتوماتیک داریم، یه دستی داریم که سه تاشم بهتون میگم. این حالت نیمه اتوماتیک بود. خب حالا این بس حل شد، با اینجا دیگه کار نداریم. من این صفحه رو کلا میبندم، مثلا آریل رو میبندم، یه صفحه جدید باز میکنم، اینو میزنم، ما رو دوباره میام اینجا، اینا رو من حذفشون میکنم، اینا میذارم برای خودش یه دونه باز بشه. حالا میخوایم حالت اتوماتیک رو با هم دیگه بریم که وقتی که ما مبلمان رو گذاشتیم توی رویت، توی آنریل انجین هم همون موقع گذاشته بشه و مشکلی نخوره کارمون. حالا با این اصلا کار نداریم، این فعلا این ابزارها این کنار رو برداشتیم، حالا که حالا اینجا هم راحت میشه بهشون آورد. حالا میخوایم این صحنمون رو لینک کنیم با آنریل انجین. دوباره میایم اینجا اینو میزنیم، نکنید یه حالت میگه که آقا دید آهنگ گوش میدید، یه حالت اینجوری دو تا خط میاد، یعنی که آقا این الان کانکته. اینجا هم حالا نکنید نمیشه هنوز کانکتی ایجاد نشده. موقع این برای اینکه بفهمیم که کانکت هست یا نه، میگه هنوز کانکتی نیست. پس میام داخل آنریل انجین، میایم این قسمت دیتا اسمیت اینجا و اینو کلیک میکنیم و اینو میزنیم. حالا اینجا نگاه کنید، بذارید برم اینم بزنم. حالا من رو همین حالا میذارم آپلود بشه. میگه الان برای ما اینجا اومدش. پنجره هم همونه، چون خب اینجا هم کوچیک بود دیگه. اینجا نکنید به ما میگه این کانکشن هست، میبینید اینجا کانکشن میاره. ببین الان من اینجا میخوام یه دونه مبلمان بذارم از تو پلن، میخوام بذارم اینجا. یه مبلمان دیگه میذارم که حالا نگید چرا حالا اون مبلمان رو میذاری. بذارید من اینم ببندم اینجوری. آره نکنید الان همزمان من وقتی که اینو داخل رویت بذارم، نکنید الان گذاشتم، نکنید همزمان توی آنریل انجین هم برای من این گذاشته شد. خیلی راحت. فقط کافیه رو آنریل انجین یعنی اینجوری صفحه بچرخونید خودش رفرش میشه و خودش راحت میاد. مثلا اینجا
به عنوان مثلا پرده. نمیدونم حالا پرده رو دقیقا حالا اونجایی که میخوام میذاره یا نه. امیدوارم که حالا نمیدونم حالا اومده یا نه. حالا اونجا من دقیقا نذاشتم. بذار یه چی دیگه بیارم که بهتر مشخص باشه. مثلا این ترد میله، این چیه؟ این فکر کنم واسه لاغریه. اینا برم پایین‌تر، یه چیز جذاب‌تر میخوام که تو کار خودش نشون بده. مثلا بیام عقب، مثلا اینجا مبل و صندلی. نکنیم مثلا همینو میذارم، اشکال نداره. نکنیم اینو من الان میذارم اینجا، روی اینجا یعنی اینجوری میکنم، یا اصلا اینو از حالت سلکت در میارم. نکنید خودش اینجا اعمال شد. حالا اصلا میام داخل تیریدی اینجا، اینا رفته پایین. ابعاد پنجره من زیاد میکنم. اصلا میخوایم بریم بیرون، دقیقا روی همین زاویه‌ای که رویت هستش اینجا ما اینو داشته باشیم. ببینید ابعاد این پنجره ها رو مثلا میذارم من چقدر؟ همون 2 متر. اوکی، اینا که اینجا بزرگ شد، اینجا هم بزرگ شد. ببینید خیلی راحت اینجا برای ما این انجام شدش. ولی ببینید بچه‌ها، من یه پیشنهاد در واقع بهتر دارم براتون. این روش ها خوبه، این دوتا روشی که براتون گفتم خیلی خوبه و راحت میتونید استفاده بکنید. اما الان چون صحنه ما سبکه داره، این اتفاق خیلی راحت میفته و راحت میتونیم داشته باشیم. اما صحنه ما سنگین باشه ما نمیتونیم لایف کار کنیم، مخصوصا اونایی که سیستمشون ضعیفه و مثلا یه لندسکیپ بزرگ باشه، ما هر چی میخوای بذاری اینجا، هی داخل رویت میذاری، مثلا مبلمان پر میکنی اینجا، باید دونه دونه اعمال بشه. بعد رم سیستمتون، گرافیک کارتون، در واقع گرافیک سیستمتون درگیر میشه و شما نمیتونید خیلی راحت کار بکنید. البته باز ببین نکته‌ای که هسته، شما خیلی راحت میتونید بیاید مثلا ببینید اینجا شما میتونید بیاید اینا قطعش بکنید اصلا. خب به عنوان مثلا اینو من میارم داخل کار، همینجوری اینو میذارم. من الان قطعش کردم و الان حتی لایو هم اینجا برای ما نمیاره، نکنید هیچی برای ما نمیاره. چرا؟ چون اینجا من اینو قطعش کردم فعلا. مثلا مبل مارا رو من اینجا میذارم اینجوری. مثلا همه کارتون رو تو کار در واقع انجام دادید، همه ادیت ها اوکی شده. حالا دوباره میتونید روی این کلیک بکنید، این دوباره بیاد. ببینید خیلی راحت اینو اینجا میتونید داشته باشید و هیچ مشکلی هم نداره. و بذارم این تیر دی ویو اگه بره، نه رو همین بذاریم اوکی. مثلا دوربینم جاشو تکون بدم که فکر کنم حالا این واسه دوربین باشه. مثلا دوربینای مختلف شما وقتی که اینجا میذارید ببینم مثلا اعمال میشه به کار یا نه. توی ویو اینجا دوربین میاریم، مثلا یه دوربین میذاریم اینجا و میایم داخل دیتا اسمیت. هم دومین ویو رو احتمالاً بعضی موقع مثلا میاد اینجا به ما دوربین رو نشون میده، ولی خب بعضی موقع هم نشون نمیده که عین مثلا خود رویت بشه. که حالا تو پروژه‌مون اگر دیدیم خوبه استفاده میکنیم. مثلا معمولا اصلا زیاد از دوربین مثلا استفاده نمیکنیم، دوربین خود در واقع رویت استفاده میکنیم، چون خود آنریل خیلی بهتر میتونیم دوربین گذاریش انجام بدیم. یعنی بیام بیرون. حالا من الان این دوتا روش رو بهتون گفتم و خیلی راحتم بود. اینا من قطعش میکنم. بچه‌ها البته نکنید، شما بازم میتونید مثلا الان من اینا رو حذفش بکنم، اینا رو من حذفش میکنم، شما بازم میتونید الان اینو بزنید این اعمال بشه. به احتمال زیاد اعمال میشه، حالا نمیدونم چرا اعمال نشد.
ولی خب اینو بزنم ببینم میاد یا نه. نگاه الان کانکشن قطع شد. نگاه اینو حتما چک بکنید. دوباره میام اینجا، من کانکشن رو چک بکنم. نکته‌ای که بچه‌ها هستش اینه که این تیریدی رو سعی کنید تغییر ندید. من الان چون توی دوربین بودم برای من رفرش نمی‌کرد و کانکشن من قطع شده بود، الان وصل شده. نگید الان برای من اینجا، اگر من اینجا بیام از این کپی کنم، ببین چند تا اینجوری کپی کنم. خب نگید الان برای من اینجا این صندلی اومده. نگید این صندلی برای من اینجا اومده. خب اما اگر برم تو حالت تیریدی مثلا اینا رو حذفش بکنم، نگید دیگه اعمال نمیشه، میگه آقا کانکشن قطعه. تو حالت تیریدی ویو 2، پس میارم تو حالت تیریدی خودش. نکنید الان اعمال شد و راحت میتونیم این حرکت ها داشته باشیم. معمولا بذارید همین رو همین باشه، اصلا به اینا کلا دست نزنید. من دوباره آنریل رو میبندم. یه روش دیگه رو بهتون بگم واسه انتقال پروژه هاتون. دوباره آنریل رو باز میکنم. حالا میریم گزینه بعدی که گزینه سوم میشه. من اینو قطعش میکنم. ببین بچه‌ها گزینه اکسپورت داره. من معمولا خودم از این گزینه استفاده میکنم. چرا؟ اینم که حذفش بکنم لازم نداریم. مثلا اینو میذارم 56، حالا اینجوری میذارم اسمش. اینو من اکسپورت میگیرم حجممو به این صورت. از همین گزینه اکسپورت اینجا من اکسپورت گرفتم. این چرا خوبه؟ چون به شما یک فایل میده و شما میتونید یه فایلی رو داشته باشید. ببینید اینهاش. ولی حالت لایو وقتی که انجام میدید بهتون فقط یه لینک میده، بهتون متصل میکنه با آنریل و احتمال داره یه جاهایی هم به مشکل بخوره. یعنی مثلا پروژه‌تون بسید، مثلا فردا اومدید باز کردید میبینید یه جایی به مشکل خورده، دوباره میرفرش کنید، بعضی موقع اذیت میکنه و من معمولا تو کارهای بزرگ از اون حرکت استفاده نمیکنم، میام از این حرکت استفاده میکنم. اکسپورت هم میگیرم، یعنی این فایلش رو میخوام داشته باشم. خب و میام اینجا تو این قسمت این فایل ایمپورت رو میزنم، دیگه لینک رو نمیزنم، فایل ایمپورت میکنم و میام اونجایی که فایلش هست 56 نگاه کنید میزنم، اینم میزنم. نگاه حجم من دقیقاً وارد میشه با متریال و هر چیزی که بخوایم هستش و به این راحتی اینو میتونیم داشته باشیم. حالا نکته این که من اینو بذارم این کنار، اینم میارم اینجا. نکته این که خب الان بخوایم اینو رفرش کنیم دیگه از اینا نمیتونیم استفاده کنیم، لینکی که نیست. نکنید کانکشن اونم قطعه. بعد چی کار بکنیم؟ شما به عنوان مثال من دوباره میام اینجا یه صندلی اینجوری میارم میذارم اینجا، یه صندلی اینجا و اینجا. خب الان اینجا برای من هیچ حرکتی پیش نمیاد، میبینید هیچ اتفاقی برای من نمیفته و حتی این گزینه‌ها بزنم اصلا هیچ اتفاقی برای من نمیفته و اینم همینطور. نکنید مثلا هیچ چی نیست. شما چیکار بکنید؟ دوباره میایید روی اکسپورت کلیک میکنید، روی همین یه سیو میگیرید به این صورت. الان سیو گرفتید، تموم شد. خب ما ریل بزرگش میکنم و میام اینجا این قسمتی که کانت براوزر من بازش میکنم میذارم این بالا، اوتلاینر هم برای من بیاد اینجا چون اینا رو من لازم دارم. دیتیل هم حالا میتونیم داشته باشیم که حالا اینجا ما بیاد اینجا. الان حجم من، خب این الان حجم منه، حجمی که من وارد کردم در واقع اینجاست. نکنید اینا 56. چجوری میتونم اون فایلی که الان داخل رویت من اکسپورت گرفتم میتونم رفرش بکنم؟ میام اینجا برم داخل این، روی این کلیک راست میکنم و ری ایمپورت میزنم و ایمپورت. میبینید صندلی ها هم اومد.
فرقشون فقط همینه. اینجا این ری ایمپورت رو میزنید اوکی میشه. الان من دوباره بیام اینجا مثلا اینو مثلا حذفش بکنم و این مبلمان رو من بیارم، مثلا این مبلمان رو بزنم داخل کار، بذارم اینجا. حالا من اینجوری درهم بهرم میذارم، فقط جنبه آموزشی داره. ببین الان اینجا اعمال نشده دیگه، نیومد هنوز. میایم اینجا دوباره از این فایل یا تو حالت همین پلان باشه یا تیریدی، فرقی نمیکنه. دوباره اکسپورت رو میزنم و اینجا یس میزنم روی همون سیوش میکنم رو فایلی که قبلی واردش کردم داخل آنریل و میایم اینجا ری ایمپورت میزنم، وای میسم نکنید، راحت برای من این اومدش. و ببینید یه سری مشکلات هم برای کار پیش میاد. چرا؟ چون این فایلی که اینجا الان آوردیم، فایلی که اینجاست، من فکر میکنم از تیردی مکس اومده به خاطر این پلیگانایی که داره و تیردی مکس اومده این ضخامت نداره. پس سعی کنید که ضخامت بدی بهشون. الان من اینو حذف میکنم، از مبلمان خود رویت استفاده میکنم، مثلا اینو فکر میکنم دیگه واسه خود رویت باشه، مثلا میذارم اینجا. دوباره اکسپورت میگیرم، روی فایل قبلی کلیک میکنم، اینجوری الان اکسپورت گرفتش. میام داخل آنریل، روی این فایل ری ایمپورت. نکنید هی به مشکل میخوره. ببینید البته باز شما اینو میتونید مثلا کلا بردارید، این بعضی ما تو ایمپورت ها مشکل میخوره دیگه، میتونید بردارید بیاد اینجا و برش گردونید، حالا بذارید داخل پروژه‌تون. بعضی موقع این مشکلات پیش میاد که معمولا اینکه از توی تنظیمات خود رویت، مثلا اینجا میتونید بذارید اینجا، معمولا تو تنظیمات خود رویت یا مثلا توی این ادیتاش از گروپ در میارید، دیتچش میکنید که حالا بعضی موقع اوکی میشه، بعضی موقع نمیشه. اگه نشد کلا اصلا مبلمان رو تغییر بدید و همین، چیز دیگه نمیمونه. من سعی کردم هر چیزی که مربوط به ایمپورت کردن صحنه به رویت بود رو بگم و حتما ازش استفاده بکنید. و تنها راه ایمپورت صحنه هاتون با آنریل همینه بچه‌ها. روش‌های دیگه داریم، من اصلا پیشنهاد نمی‌کنم، چون روش‌های دیگه برای ما اکسپورت اینجا داره، از این 4 تا روش هم میشه استفاده کرد. پلاگینای مثلا مثل تویموشی یا لومیون هم میشه استفاده کرد، اما من پیشنهاد نمی‌کنم چون مشکل می‌خوره و متریال برای شما نمیاره. الان مثلا اینجا متریال برای ما خیلی خوب اومده و راحت میتونید داشته باشید، نکنید قشنگ متریال جدا شده و کامل اینجا به ما نشون داده میشه. میبینید اینا خیلی مهمه، متریال خودشو نشون بده، خیلی خیلی مهمه. اینجا همینطور. و همین، مرسی که تا آخر آموزش شما بودید. لایک، کامنت، سابسکرایب یادتون نره و اینکه جلسه بعدم میریم سراغ راینو، اسکچاپ و تیردی مکس، اونم دوباره توضیح میدم بهتون که امیدوارم که اونا هم براتون مفید باشه. فعلا خدا نگهدار. I'm